درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز سوم تیر ماه هست، برابر با 24 جون 2025 میلادی و این هم 89مین گزارش آپوزیتی که تقدیم حضورتون میکنم. توی این برنامه بیشتر میخوایم تصویر رو اینا آماده نکردم دیگه، تصاویر رو میبینین خودتون در رسانه ها، ولی خب دیدم که بعد از خیلی اتفاق افتاد در همین، یعنی از برنامه دیروز تا الان تو این 24 ساعت گذشته اعلام صلح شد، نمیدونم آتش بس کردن و هزار تا داستان دیگه اتفاق افتاد و یه مقدار زیادی دیدم که هموطنانمون که در فضای مجازی در همین اینترنت و شبکه‌های اجتماعی فعال هستن اظهار نظرهای مختلفی دیدم و فکر کردم که برآورد خودم از تماشای این اظهار نظرها و این یه جور میتونم بهتون بگم حتی سردرگمی این بود که انقدر این دوستان بیشتر هموطنانمون که در این فضا فعال هستن انقدر به پشت پرده دارن نگاه میکنن و فکر میکنن که پشت پرده چیه که الان اینجوری شد، چی شد یه دفعه صلح شد، چی شد یه دفعه آتش بس شد و معادل اون پیشبینی‌هایی که تو ذهن خودشون ساخته بودن انجام نشد چیزی. دو تا مسئله رو میخواستم بگم. یکی این که بیشتر این هموطنانمون از جمله خود من قبل از اینکه این حملات 11 روز پیش شروع بشه، این حملات اسرائیل، هیچ برآورد و تحلیل دقیقی نداشتیم که ممکن اسرائیل واقعا حمله کنه به داخل ایران. این یک. سپاس رضا جان. این یک. دوم این که انقدر درگیر پشت پرده نباشیم، بریم روی پرده رو نگاه کنیم، روی پرده ببینیم چه اتفاقی افتاد. خب اولین اتفاق اینه که برنامه هسته‌ای جمع شد. یعنی این برنامه هسته‌ای بود که نمیدونم 20 سال وقت ما رو تلف کردن، هی نمیدونم تو آلماتی نشست بذار، بعد بلند شو برو نمیدونم تو قزاقستان، بعد برو نمیدونم تو عراق، توی ترکیه، ژنو و همه جای دنیا اینا نشست گذاشتن، نشست و برخاست کردن با هم. بعد گفتن نه مثلا اینقدر درصد میشه این گوشه‌شو باید کم کنیم، این ورشو راست کنیم، اون ورشو چپ کنیم، نمیدونم دوربین باید بذاریم MPT، نمیدونم ناظران MPT بیان تو نگاه کنن از آژانس انرژی هسته‌ای. سالها وقت مردم ایران تلف کردن، این همه تحریم روی کله مردم ایران گذاشتن، این همه پول مردم ایران خرج کردن و این همه مردم ایران هم توی این هول و بلا گذاشتن که خب چی میشه، نتیجه دلار رفت بالا، الان گفتن آره دلار میومد پایین، گفتن نه دلار رفت بالا، به بهانه‌های مختلف دلار رو بردن بالا، تحریم ها رو بیشتر کردن روی ایران، روی مردم ایران، روی یعنی محدودیت های مردم ایران رو به همین بهانه سالیان سال با مردم ایران بازی کردن و الان ظرف 11 روز همه رب و رب به این برنامه هسته‌ای رو در آوردن. نتنز و نمیدونم عراق رو زدن ترکوندن، نتنز رو داغون کردن، فوردام که اومدن بمبا رو انداختن روش، تموم شد رفت. این برنامه هسته‌ای که 20 سال سرش وقت مردم رو تلف کردن تموم شد. تمام این غنیسازی 2% و 5% و 20 همش تموم. کیک هسته‌ای بیارین مسخره بازیایی بود که تو 8 سال احمدی نژاد سر این برنامه هسته‌ای پیاده کردن، تموم شد. 2 تا بمب انداختن، تموم شد رفت. این از برنامه هسته‌ای. یکی دیگه هم این یادتونه بعد از همون به اصطلاح برجام اومدن موشک هوا کردن زدن تو بیابونای سمنان و هم گفتن که گفتن که ما موشک برای دفاع ما، اگه ما موشک نداشته باشیم موشک عامل بازدارنده است. چقدر روده درازی میکردن این برنامه سر این برنامه موشکیشون، موشک بالستیک ماهواره هوا میکردن، آزمایش میکردن. موشک نقطه زن داریم، نمیدونم تو وسط اقیانوس هند زدیم، اینجا رو زدیم، اونجا رو زدیم، نقطه زن موشکای ما. تموم شد. تمام این کارخونه‌های موشکیشون هم زدن داغون کردن، تمام انبار مهماتاشون هم زدن از بین بردن، هیچ دفاعی هم نتونستن کنن. یادتونه پهباد آمریکایی رو آسمون در ارتفاع 60,000 پایی و اینا زدن، چقدر شو اجرا شد، چقدر مسخره بازی بود سر این که ما ببینم پدافندمون اینجوریه و اونجوریه. بیا رفتن تا مشهد هم زدن، این روی آسمان ایران هم سوختگیری کردن
و رفتن هر جایی که دلشون خواست زدن. این هم مال پدافندشون. تمام اون اهنوتروپای موشکیشون هم ریخت با این رفت. تمام اون فرمانده های سپاه و بسیج و اینا رو جمع میکردن، یه چفی هم مینداختن گردنشون، شعار میدادن مرگ بر آمریکا، مرگ بر. همه‌شون یکی یکی شوت شدن رفتن. یکی یکیشون رو حالا یا کشتنشون یا اینکه بالاخره کشته شدن دیگه، خودشون گفتن ما رو کشتن، تموم شد. اونا هم تموم شدن. این دیگه هیچ کدوم، نه حاجی زاده هست نه سلامی هست، نه حتی اون یارو فدوی بود، اون یارو خیکیه‌ای که قشنگ مثل که از این لاتای تای شهر حرف میزد، اونم دیگه نیست. اصلا خبری ازشون نیست. معلوم نیست اصلا مرده است یا زنده است. اون یارو فدویه، فرمانده نیروی دریایی، اونم تموم شد. اینم از فرمانده‌های سپاه. اینا روی پرده همه اتفاقاتی که افتاده. تمام مقرهای مهم سرکوب از بین رفت. قرارگاه سید الشهدا از بین رفت. قرارگاه سارالله از بین رفت. پودر شد. فیلمش و عکسش هم دید. زندان اوین زدن سردرش هم، تمام دادسرای اوین و تمام اینون هم رئیس بند فلان و رئیس بند بهمان، همه اون شکنجهگرها، همه اون به اصطلاح دادستان‌ها، باجوهایی که اونجا بودن، همشون الان در این دنیا نیستن، در یک عالم دیگه هستن. یعنی شرشون از سر مردم ایران کوتاه شد. اینا روی پرده است همش. اینا اتفاقاتی که جلوی چشم ما افتاده. از یه طرف مسئولین جمهوری اسلامی، این لاریجانی ها، اون سه چهار تا برادران دالتون لاریجانی، هیچ خبری ازشون نیست. ظریف و تمام مسئولان دیگه جمهوری اسلامی، این فائزه هاشمی و بقیه این دار دسته، این اصلاح طلبایی که دائما پیام میدادن، حرف میزدن، خبری ازشون نیست. همشون من جمله خود رهبرشون، خود رهبر شیعیان کهکشان راه شیعی هم هیچ خبری ازش. همشون خودشون توی سری سیاه‌چاله حبس کردن از ترس جونشون. یعنی الان شربت شهادت رو آماده کردن برای این مثلا خامنه ای که انقدر میگفت همه رو می‌خواست بفرسته جلو گوله و میگفت شهادت آرمان ماست. خب بیا شهید شد دیگه. این شربت شهادت رو واسش آماده کردن. اسرائیلیه داره فرار میکنه، رفته از 100 تا سوراخ قایم شده که بوی شربت شهادت هم بهش نخوره. اینم مال خامنه، اینم مال رهبرشون. پس یعنی تمام مسئولین جمهوری اسلامی هم رفتن زیر زمین، حتی جرئت ندارن یه توکه پا بیان تا صدا و سیما. یادتونه توی مجلس پرچم آمریکا رو میسوزوندن، شعار مرگ بر آمریکا میدادن، دیگه جرئت ندارن از این کارا بکنن. رفتن تو پستوها قایم شدن همشون، هیچ خبری هم ازشون نیست. اینم مال مسئولین جمهوری اسلامی. اون آخوندهای مفخر قم، مکارم شیرازی، نوری همدانی، جوادی آملی، آیات اعظام، اینا میش خبری ازشون نیست. یادتون تا موی یه دختری میومد بیرون، میومدن بیانیه میدادن، میگفتن اونم دختر برن تو استادیوم، میگفتن نه این هم اسلام به خطر میفته، دائما مشغول بیانیه دادن، تز دادن بودن. اونا میش خبری ازشون نیست. اونام رفتن به قول مشخاصن پنداری دود شدن، رفتن تو آسمون، گورشون رو گم کردن، نیستن. و ما هم همینو میخواستیم. اینا روی پرده است. یعنی روی پرده جمهوری اسلامی تغییر که چه عرض کنم، جمهوری اسلامی دیگه در کار، جمهوری اسلامی که ما میشناختیم در کار نیست. از طرفی بعد از این همه توسری که از اسرائیل و آمریکا خوردن، حالا رفتن آتش بس کردن با اسرائیل و آمریکا. یعنی چی آتش بس؟ یعنی چیز موقتیه برای اینکه برسن به صلح پایدار. اگه بخوام 2 مرتبه زبون درازی بکنن، 2 مرتبه توسری میخورن. یادتون باشه چندین بار ارتش اسرائیل با لبنان آتش بس کرد، تا همین چند روز پیش هم داشت فرماندهان حزب الله لبنان رو میکشت. آتش بس هم اعلام کرده بودن. پس بنابراین این آتش بس هم با توجه به گذشتهش چیز مهمی نیست، یعنی چیز قابل اعتنایی نیست این که میگن آتش بس شده. از طرفی هم یه اتفاق دیگه هم که افتاد اینه که تو تمام این حملاتی که تو این 11 روز گذشته، تمام این قرارگاه ها رو کوبیدن، تمام این مراکز و مقرهای پاسدارا و این نیروهای امنیتی رو کوبیدن، کمترین آسیب به مردم عادی رسید. یعنی حتی تو خونه هاشون هم رفتن زدن، یه جوری زدن که با کمترین آسیب به مردم عادی برسه. یعنی مثلا اگه رو طبقه 6 زندگی میکرد،
طبقه هفتم و طبقه پنجم سالم، طبقه ششم از بین بردن، طبقه سوم همون طبقه‌ای که اون طرف اونجا بود از بین بردن. بنابراین کمترین آسیب به مردم ایران رسید و این یه چیز ایدئالی بود به نظر من. و از طرفی تمام برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو نابود کردن. اون برنامه‌ای که انقدر سرش علم شنگه رو انداخته بودن، مسخره بازی دنیا رو انداخته بودن، اون برنامه نابود شد بدون اینکه آلودگی هسته‌ای به وجود بیاد توی ایران. دیگه از این بهتر چی می‌خوایم؟ تمام این سانتریفیوژها و تمام اون اورانیوم غنی شده و اینا همش، حالا گفتم ما قبلا در آورده بودیم، هر چی که بود دیگه نیست الان و آلودگی هسته‌ای هم به وجود نمیاد. اون چیزی که برای ما مهم بود این بود که آلودگی هسته‌ای به وجود نیاد. یعنی شما فکرشو بکنین بغل گوش پایتخت مقتدرترین کشور منطقه که همین فوردو باشه، بزرگترین بمب‌ها رو انداختن، تمام اونجا رو نابود کردن و حتی یه مرگ بر آمریکای ناقابل هم از دهن این مسئولین جمهوری اسلامی در نیامد از ترسشون، در اینکه همش ظاهر سازی بود، همش بازی بود قبلش. تمام این کارناوال های پرچم سوزوندن و اینا رو که تو خیابونا راه مینداختن تموم شد. خب اینا روی پرده است. اما بریم یه پله عقب‌تر، بریم به 2 ماه پیش، 2 ماه و 10 روز پیش، زمانی که این مذاکرات مستقیم آمریکا و جمهوری اسلامی درست شد. آقای عراقچی این طرف، اونورم آقای ویتکاف. قرار شد اول گفتن که آقا برنامه هسته‌ایتون رو باید تعطیل کنید. برنامه هسته‌ایتون رو باید تعطیل کنید، دشمنی با آمریکا و اسرائیل هم باید تمام بشه، آتش پراکنی و خشونت پراکنی و نیروهای نیابتی و اینا رو هم باید جمعش کنید. خب مثلا تا نیروهای نیابتی رو جمهوری اسلامی قبول کرده بود، ولی غنی‌سازی گفتن نه نمیشه، ما غنی‌سازی باید داشته باشیم. خیلی همون که ترامپ گفتش که یه 2 تا روش داره، یه خردمندانه یه بی‌خردانه. خب مسلما یک آخوند ابله بی‌خردی مثل خامنه‌ای راه بی‌خردانه رو انتخاب کرد و خب این اتفاق افتاد. زدن برنامه هسته‌ای رو از بین بردن، برنامه موشکی رو از بین بردن، تمام پاسداراشون رو کشتن، مراکز سرکوب مردمشون هم کشتن. یعنی این پادگان سارالله و نمیدونم این قرارگاه سید و شهدا تو شهر ری، اینا همه جایی بود که میرفتن از اونجا نیروها پخش میشدن میرفتن تو شهر مردم رو سرکوب میکردن. یا اون قرارگاه بزرگی که توی کرج بود، توی میدان سپاه کرج نزدیکای گوهردش، اونم زدن با خاک یکسان کردن. بسیاری از فرماندهان ارشدشون توی این قرارگاه از بین رفتن، کشته شدن، صداشون هم در نیامد و حالا اومدن جشن دارن میگیرن. یعنی میخوان از این طرف بگن آره ما بردیم. باشه شما بردیم، اوکی. یعنی اینا همش جنگ روانیه، جنگ روانی که میخوان به مردم یه چیز دیگر بقبولن. حالا برگردیم به مذاکرات عراقی و ویتکاف. خب تو مذاکرات قرار بود که این اتفاقات بیفته و جمهوری اسلامی آدم شه. خب جمهوری اسلامی آدم نشد، آدم نمیشد. نشون داد که یعنی آقا ما اینجوری نمیتونیم برنامه هستمون رو جمع کنیم. گفتن خیلی خوب اینجوری پس جمع میکنیم. برنامه اصلیشون از بین برد. یعنی همون چیزی که تو مذاکرات از اول صحبت شد اتفاق افتاد. هم برنامه هسته‌ای از بین رفت، هم برنامه موشکی از بین رفت، هم دشمنی با اسرائیل و آمریکا تموم شد. یعنی دیگه چیزی از جمهوری اسلامی باقی نموند که بخوان روش وایسن. آخونده هم خبری ازشون نیست، زیر زمین قایم شدن. میشه گفتش که یه جورایی گورشون رو گم کردن، همون چیزی که ما میخواستیم. آخوندهای اصلی اونایی که مثلا تئوریسین بودن، اون بالا نشسته بودن، آیات اعظام بودن و اینا، دیگه اونام نیستن. اینم از این. در مورد جنگ روانی هم به هر حال اینا میخوان یه جوری افکار عمومی رو کنترل کنن که بگن نه ما نباختیم و قافیه رو نباختیم. برای کی؟ برای بیشتر اون بسیجیان دو عالمی که هنوز ابله باقی موندن، هنوز نمیخوان چششون رو باز کنن، سرشون انداختن پایین. برای اونا یعنی واقعا یه سری آدمی هستن که بهره هوشی پایینی دارن، نمیفهمن این همه اتفاق افتاده. این شهادتی که میکردن، الان این شربت شهادت حاضره. چرا خامنه‌ای نمیاد بخوره؟ چرا شما رو میندازه جلو؟ چرا خامنه‌ای حتی آفتابی نمیشه جایی؟ یعنی الان خامنه‌ای تقریبا 2 هفته است که رنگ آفتاب به خودش ندیده. 2 هفته است به جای اینکه بیاد سخنرانی‌های 40-50 دقیقه‌ای بکنه، 2 تا پیام 6-7 دقیقه‌ای داده، اونم در اوج حقارت، هر کدوم 5-6 دقیقه، 6-7 دقیقه حد اکثر. این نتیجه این حملات 11-12 روزه بوده. اینا روی پرده اتفاق افتاده و
به نظر من همون چیزی که تو هم شاید 2 ماه پیش صحبتش شد و قرار بود جمهوری اسلامی بپذیره و نپذیره، همونا اتفاق افتاده. همش یه جور دیگه از راه بیخردانش اتفاق افتاده، ولی اتفاق افتاده. و اما راجع به جنگ روانی میخواستم بگم که هموطنان عزیزمون که در این فضای اینترنت فعال هستن، انقدر جوگیر نباشین، خواهش میکنم. انقدر زود دنبال نتیجه نباشین، انقدر سریع واکنش نشون ندین. نگاه کنیم ببینید شرایط چیه. شرایط امروز با 2 هفته پیش یکیه به نظرتون؟ الان قرارگاه سید شهدا نداریم. الان اون ساختمان بسیج بود که توی بولوار بسیج ساخته بودن، جلوش هم یه تابلو پایان روز شمار پایان اسرائیل گذاشته بودن. ساختمان قشنگ نابود شد، یعنی خودشون نابود شدن. هیچ خبری از فرماندهی بسیج که نقدی باشه هم نیست. این صحبتایی که دائما این ور اون ور می‌کردن هیچ خبری ازشون نیست. اون رائفی پور و اینام هیچ خبری ازشون نیست. اصلا حاضر جرئت ندارن بیان یک کلمه حرف بزنن، توی اینستاگرامشون روشن کنن، بیان یه اظهار وجودی بکنن. تو همون سوراخی که هستن حداقل اینترنت که دارن میتونن بیان یه لایو بدن. چرا نمیدن؟ برای اینکه میترسن ردیابی بشن و برن پیش قاسم سلیمانی. یعنی این اون چیزی بود که ما میخواستیم که اینا گورشون رو گم کنن دیگه. یه جور دیگه ای گورشون رو گم کردن و از الان به بعدش به عهده ماست، به عهده اینی که ما داریم چجوری انجام میدیم. یه چیز دیگه هم راجع به حمله به قطر بود که اینا هم از دیروز تا امروز اتفاق افتاده. به قطر حمله کردن و بعدن ترامپ اومد گفتش که اینا خب تشکر کرد، گفت مرسی که به ما گفتین که ما قرارگاهمون خالی کنیم. حالا یا واقعا اینا گفته بودن یا اینکه ترامپ خواست مثلا یه رکبی بزنه بهشون، یه آبرویی ازشون ببره، نمیدونم. به هر حال کشته‌ای نداد. به قرارگاه نظامی آمریکا حمله شد، هیچ کشته‌ای هم نداد. تمام حملاتی هم که جمهوری اسلامی به اسرائیل کرد، نه معلوم شد که به کدوم مرکز نظامی حمله کرده، نه به کدوم مرکز امنیتی حمله کرده، نه کدوم فرماندهان اسرائیلی کشته شدن. هیچ تلفات نظامی نداشت. یعنی فقط مردم عادی قربانی شدن متاسفانه در اسرائیل. و این هم جنس حملات جمهوری اسلامی است. یعنی مثلا اسرائیل میاد میگه آقا ما فلان کارخونه موشکی رو در فلان جا زدیم، ما رفتیم مثلا این فرمانده‌ها رو کشتیم، اینم اسمشون. و خود جمهوری اسلامی هم تایید کرد، هم روز اول 3 ساعت اول که یه عالمه فرماندهی نظامی حاجی زاده و سلامی بیشتر فرماندهی سپاه رو تو همون 3 ساعت اول کشتن. این تمام این آهنوتروپ سپاه و جمهوری اسلامی همین بود. ولی جمهوری اسلامی حتی یه دونه فرمانده نظامی اسرائیلی رو نتونست از بین ببره با این همه سر صدا. و فقط آسیبش به مردم عادی، شهروندان معمولی رسیده، مردم بیگناه بی‌دفاع. و این هم نوع حملات جمهوری اسلامی هست. و در ضمن اینی که مثلا این مقامات جمهوری اسلامی توی خونه هاشون، توی قم، توی بروجرد، توی جای مختلف، توی تهران، این ور توی خونه هاشون همه دود شدن رفتن هوا. اینی که چون خیلی هاشون شب زمانی که خواب بودن تو اتاق خواباشون کشتنشون، یعنی دانشمندان هسته‌ای که توی اتاق خواباشون یعنی کشته شدن، ترور شدن. اینها آدرس خونه اینا اطلاعات امنیتیه. حالا یا موساد انقدر قویه که خودش تونسته این اطلاعات امنیتی رو به دست بیاره، یا اینکه با سرویس های امنیتی جمهوری اسلامی یا به بخشی از اون متصل شده و تونسته این اطلاعات رو به دست بیاره، یا حالا از طریق اون سیستم های پیچیده‌ای مثلا الکترونیکی و اینجور چیزا. به هر حال این ضعف سیستم امنیتی، از هر کدومش که بریم میرسیم به اینجا که سیستم امنیتی که قرار بوده از اینا محافظت بکنه نتونسته کارش انجام بده یا نخواسته کارش انجام بده. و این هم مسئله دیگه ای که مهم هست. و اما راجب آخرین چیز، راجب این هشدار امنیتی است. هشدار امنیتی به نیروهای، یعنی
هشدار رسمی: فراریان نیروهای امنیتی با مجازات شدید مواجه میشن. خب این یعنی اینکه پس بعضی از نیروهای امنیتی فرار کردن و اینی که بالاخره اینا یا عالمه سیستم‌های داخلی دارن، لازم نیست بیان در جراید در مثلا یک رسانه رسمی اینو اعلام بکنن، اعلام عمومی بکنن. این دوتا وجه داره: یکی این که چقدر این سیستم به هم ریخته داخلش، و وجه دومش اینه که دارن به مردم میگن که آقا یه سری از نیروهای امنیتی فرار کردن و به یه سری از نیروهای امنیتی که خبر ندارن هم دارن در ضمن اطلاع میدن که آقا یه سری از نیروهای امنیتی فرار کردن. نیروی امنیتی همه چیشو اون رئیسش میدونه، خیلی راحت، کسی نیومده سر کار، میتونن برن در خونه‌اش، میتونن، اصلا لازم نیست بیان اعلامیه عمومی بدن. مگه چند تا نیروی امنیتی هست؟ 500 تا؟ چند تا مگه اینایی که نیومدن سر کار یا فرار کردن؟ پس یعنی تعدادش خیلی زیاده، یا اینکه دارن در حقیقت یه اعلامیه میدن، یه هدزاب به قول اینجا یا میدن که آقا نیروهای امنیتی نیومدن، فرار کردن. این مال این و این خیلی مسئله مهمیه، قابل چشم‌پوشی نیست این موضوع. و موضوع دیگه یکی این به اصطلاح توییت ترامپ هستش که میگه آقا اسرائیل بمبتو ننداز روی ایران، اگه بمبتو بندازی تو یک وایلت کردی، مثلا خطای از این قرارداد صلح خطا کردی و از این حرفا. و اما به نظر من دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا، اصلا ترامپ هم فراموش کنه، رئیس جمهور آمریکا با نخست وزیر اسرائیل 1000 تا راه دیگه داره. نیروهای نظامیشون 100 تا راه و کانال دارن که با هم ارتباط دقیقه‌ای و ثانیه‌ای داشته باشن. اصلا نیازی نیستش که بیان باز در انظار عمومی به همدیگه اخطار بدن، میگن آقا این کارو نکن. وقتی توی مثلا یه همچین جایی تو سوشال میدیا، تو شبکه اجتماعی میان میگن، یعنی دارن به مردم نشون میگن که آقا من به این گفتم بمب ننداز و این بمب رو خودش داره میندازه مثلا. یعنی یه شوه، یک نمایشه. از نظر من این بیشتر حالت یک نمایش داره. برای همین قابل اعتنا نیست. یعنی ما باید فقط به روی پرده نگاه بکنیم و ببینیم که الان شرایط ما چجوریه. شرایط امروز ایران با شرایط 2 هفته پیش ایران خیلی فرق داره. شرایط جمهوری اسلامی رو دارم میگم بیشتر از همه. اولا مردم خب دیدن توی ایران که این جمهوری اسلامی تمام این سر و صداش تو خالی بود، یعنی واقعا مثل یه طبل بود، یک طبلی که فقط صدا میده، پوک بود، خالی بود، هیچی نبود. اون پدافندش بود، اون موشکاش بود، این هم قدرت دفاعیش بود، هم این مثلا فرمانده توان محافظت از فرمانده هاش بود. توی جنگ بودن دیگه، اینا سالهاست که با اسرائیل در جنگن. از پارسال که اومدن موشک زدن و اونا اومدن بمبارون کردن، اینا تو جنگن با هم. تمام نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی از بین رفته، تمام حزب الله و حماس و آرمان فلسطین اصلا دیگه باد برد همشو. حتی حوثی‌های یمن قرار بود باب‌المندب ببندن دیگه، قرار بود کشتی‌های آمریکایی رو بزنن بعد از حمله آمریکا. هیچ خبری ازش کدوم نیست، تموم شدن. یعنی تمام نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی دمشون گشتن رو کولشون، رفتن یا تو سوراخ‌هاشون یا اینکه دستاشون رو بردن بالا. بنابراین ما دیگه یعنی جمهوری اسلامی دیگه چیزی نداره، نه اتم داره، نه موشک داره، نه نیروی نیابتی داره. و از طرفی اون نیروهای امنیتیش هم که فرار کردن رفتن و پلیس فتاش هم که ترکید از بین رفت. قرارگاه سید شهدا و نمیدونم تمام این قرارگاه‌های بسیجش که بسیجی‌ها رو جمع جور می‌کردن مینداختن به جون مردم، اونا رو از بین بردن، خراب کردن. و خب این جمهوری اسلامی که هست و از اون طرف مردمی که به تنگ آمدن، ناراحتن، عصبانی‌ان. 2 هفته درست آسیب جسمی به کمترین آسیب جسمی به مردم رسید، ولی مردم آسیب روحی روانی دیدن خیلیاشون. و الان دیگه وقت حضور در خیابان هست. به نظر من مثل اینه که حتی برنامه این کارم ریختن، این فرار نیروهای امنیتی و اعلام خبرش
یه جوری بخشی از این برنامه است به نظر من. به خاطر اینکه اگه نیروی امنیتی فرارم بکنه نمیان خبرش رو اعلام بکنن. این مسلما روحیه بقیه نیروی امنیتی رو میاره پایین، اونایی که هنوز وایسادن. پس به نظر من یه حالت، یعنی من اینجوری میبینم که یه جور انگار برنامه‌ریزی شده برای اینکه جمهوری اسلامی رو بیارن پایین کلا. و جمهوری اسلامی نمیتونه ادامه داشته باشه. یعنی جمهوری اسلامی که موشک نداره، اتم نداره، با اسرائیل هم دوسته، با آمریکا هم دوسته. خب دیگه این جمهوری اسلامی نیستش که. خامنه‌ای هم که زیر زمین قایم شده، رهبر مسلمانان هم نداره. بقیه رهبران دینیش هم اونام رفتن قایم شدن، گورشون رو گم کردن، نیستن. خب دیگه این دیگه جمهوری اسلامی نیست. حالا هر اسمی شما میخواین روش بذارین، ولی به نظر منی که حداقل 12-13 سال تمام رفتار جمهوری اسلامی رو از نزدیک زیر نظر داشتم، یعنی زندگیمو ول کردم رفتم چسبیدم دنبال این کار. من این جمهوری اسلامی رو دیگه یعنی این چیزی که باقی مونده رو جمهوری اسلامی نمیبینم و الان فقط منتظر اینم که بشنوم از داخل ایران اون به اصطلاح اعتراضات پراکنده شروع بشه و بعد به هم وصل شه و اون سیل جمعیت راه بیفته. من منتظر شنیدن این اخبار هستم و فکر میکنم این اخبار اتفاق میفته. شمایی هم که بیننده این برنامه هستین میتونین هم این برنامه رو بیشتر منتشر بدین، همین که این افکار رو منتقل کنیم به بقیه هموطنانمون و امید بدیم بهشون و انگیزه بدیم بهشون برای اینکه بیان حاضر بشن و کشورمون رو پس بگیریم، ایرانمون رو پس بگیریم، بالاخره این کابوس جمهوری اسلامی رو به پایان برسونیم. سپاس از توجهتون. تا برنامه بعد، بدرود.